خب بگو چی سفارش بدی؟ تو برای خودت ببین، چون به نظر من این خورشتای اینجا خیلی... من چی سفارش بدم؟ بگو. عرفان، حواست کجاست؟ دارم میگم میخوام رشمی کباب بخورم، سفارش بدیم؟ آره سفارش میدیم. ببخشید گارسون. الو، مامان حالتون چطوره؟ بابا چطوره؟ خدا رو شکر. بالاخره از شماره خودت به هم زنگ زدی. در ضمن میخواستم یه خبر خوب بهت بدم. ما تاریخ عروسی فرح رو تعیین کردیم. واقعا؟ عروسیش کیه؟ جمعه آخرین هفته ماه بعدی. تو میای دیگه دخترم، مگه نه؟ آره میام، حتما میام و انشالله با آمادگی کامل میام. خب دخترم، عروسی سنا به خیر و خوبی گذشت؟ آره به خیر گذشت. امروز باید ولیمش باشه. تو هم حتما سرت خیلی شلوغه. ببینم تو الان بیرونی؟ مامان من از آرایشگاه برگشتم، دارم میرم خونه تو راهم. باشه، گوشیو بده به احمد. دیشب نتونستم باهاش حرف بزنم. مامان خب احمد با من نیست، من با راننده اومدم بیرون. آیا هنوزم مریم توی قلبمه؟ من که اونو فراموش کردم. خیر، نباید به فرح خیانت کنم دیگه. فرح تو زندگیمه، اون عشق منه و اون خواسته قلبی منه. به چی فکر میکنی؟ هیچی، به هیچی. نگرانی؟ نه. رفتار من دلتو شکسته مگه نه؟ همه چی خوبه. شما خوشحالی نه؟ در این صورت منم خوشحالم. نه پسرم، اینجوری نه. اگه فرحو به خونمون میاریم، پس از صمیم قلب و با خوشحالی تمام باید بیاریمش. هر دو خواهرزاده هم برای من عزیزن. خودم میدونم مامان. همه ی کدورت رو فراموش کردم. دیگه نمیخوام توی صورتت ناراحتی ببینم. راستی میدونی فردا تولد فرحه؟ واقعا؟ کلاً فراموش کرده بودم. الان یادت انداختم نه؟ یالا بریم خرید و براش یه هدیه خوب بخریم. بریم. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.